من خواهش میکنم که اگر این اندکی برای دین من و آخرت من ممکنه زیان داشته باشه، تو که مدبر امور هستی و مقدر امور هستی، ترتیب کار رو جوری بده که پیش نیاد. منتها وقتی مسئولیت آمد گفتم خذها به قوة. اون چه که واقع شد یعنی گذاشتن بار این مسئولیت بر دوش این بنده کوچک ضعیف حقیر. برای خود من حتی یک لحظه و یک آن از آنات گذشته زندگی متوقع و منتظر نبود. به این مسئولیت کنونی هم بنده هیچ دلبستگی ندارم جز به عنوان انجام وظیفه. الانم که مشغولم فقط به خاطر انجام وظیفه است. همون روز شنبه قبل از تشکیل مجلس خبرگان من به خدای متعال عرض کردم با تضرع، با توجه، با التماس که پروردگارا چون ممکنه به عنوان عضوی از مجموعه به من توجه بشه برای این مسئولیت، من خواهش میکنم که اگر این اندکی برای دین من و آخرت من ممکنه زیان داشته باشه، تو که مدبر امور هستی و مقدر امور هستی، ترتیب کار رو جوری بده که پیش نیاد. ما ایستادیم، ما بنده حقیر وظیفه دینی دارم، وظیفه شرعی دارم، وظیفه اخلاقی دارم. در مواجهه با ضد انقلاب و معارضین انقلاب ایستادم و تا جان در بدن دارم این ایستادگی وجود داره و به این مردم هم اعتماد دارم. در مواجهه با ضد انقلاب و معارضین انقلاب ایستادم و به این مردم هم اعتماد دارم. مسئولیت رهبری حفظ نظام و حفظ انقلابه. رهبری یک عنوان، یک شخصیت، یک حقیقت برگرفته از ایمان و محبت و عشق و عاطفه مردمه. یک آبروست. صدها مثل علی خامنه‌ای در راه این آبرو جانشون رو میدن، آبروشون هم میدن. مجلس خبرگان برادرانی که اونجا بودن ملاحظه کردن بحث‌هایی پیش آمد و حرفایی زده شد و بالاخره به این انتخاب منتهی شد. در خود مجلس من کوشش کردم، تلاش کردم، استدلال کردم، بحث کردم که این کار انجام نگیره، ولی گرفت و این مرحله گذشت. من راه رو اگرچه ناهموار اما راه روشن و مستقیم و پیمودنی می‌بینم. خداوند شما رو حفظ کنه. خیلی ممنون. من به حول و قوه الهی نخواهم گذاشت تا من زنده هستم، تا من مسئولیت دارم این حرکت عظیم ملت به سوی آرمانها ذره‌ای منحرف بشه. حالا که این بار رو دوش من گذاشتن، من اونچنانی که خدای متعال توصیه فرموده به پیغمبرانش که میفرماید خذها به قوة، من این رو با قوت خواهم گرفت. وقتی مسئولیت آمد گفتم خذها به قوة. آدمی نیستم که اگر مسئولیت بر دوش من گذاشته شد بخوام درباره انجام این مسئولیت ضعف نشون بدم. نه، این وظیفه منه و این وظیفه رو به فضل الهی و به توفیق او و به هدایت او انجام خواهم داد. این مسئولیت رو از خدا استمداد کردم و باز هم استمداد میکنم و هر لحظه و هر آن در حال استمداد از پروردگار هستم. ای سید ما، ای مولای ما، من جان ناقابلی دارم. جسم ناقصی دارم.
اندک آبرویی هم دارم که این را هم خود شما به ما دادید. همه اینها رو من کف دست گرفتم، در راه این انقلاب و در راه اسلام فدا خواهم کرد. برای اینکه این مسئولیت رو تا اون جایی که در وسع منه با قدرت، با قوت، با حفظ شأن والای این مقام تسلم کنم و حفظ کنم و انجام بدم. سالهاست که دشمن، جبهه دشمن با صدای بلند اعلام میکند که میخواهیم جمهوری اسلامی رو به زانو در بیاریم. رهبری در مقابل میگه غلط میکنید. انشاءالله امیدوارم مشمول لطف و ترحم الهی و مشمول دعای ولی عصر و دعای مؤمنین صالح انشاءالله باشم. از خدای تو کمک میگیریم و درسهای تو را درس زندگی خودمون قرار میدهیم. شاید از این مصیبت پلکانی بسازیم به سمت هدفهای والا و عزیزی که تو یک عمر در راه آن مجاهدت کردی. به سمت هدفهای والا و عزیزی که تو یک عمر در راه آن مجاهدت کردی.